من فکر میکنم بین خانوما بیشتره. آره، چون خانوما نفر بعد جایگزینشون هم انتخاب کردن، ولی خب مردا، من خودم به شخصه باید با یکی کات کنم برم بعدی رو پیدا کنم، ولی خب خانوما جایگزین بعدی رو دارن. توانایی یا حالا گنجایش اینو دارید ببخشید یا نه میگید من میزنم زیر همه چی و خداحافظ؟ نه، هیچ که نمیتونه ببخشه. که میتونه ببخشه؟ اصلا قابل بخشش نیست. شاید به خاطر اون احساس وابستگی باشه حتی بهش برگردی. باید اگه خانومت خیانت بهت کرد خیانت بهش بکنی و همچنین اگر آقا خیانت بهت کرد مثل خودش جوابشو بدی. یه خود خطرناک شد، یعنی گرما شد. دوربین رفته، صدام رفته. حالا انقدر صداتون زیاد نباشه تمرکز ما به هم بریزه. خب به نظر شما با توجه به جامعه‌ای که الان زندگی میکنیم خیانت بین آقایون بیشتر شده یا خانوما؟ بین آقایون، مخصوصا سن بالاها. بله، حتی از اول عیب نداره، حتی متأهل ها. آره، حتی متأهلا، حتی اونایی که بچه دارن، نوه، چند سال ازدواج. بله، نوه تا نوه. آره، حتی پیرمرد 70 80. دیدی؟ واقعا دیدید یا مثلا حدسی؟ نه دیدیم، با چشم دیدیم. خب بعد به نظرتون برای چیه مثلا اینجوری خیانت میکنن؟ صرفا اون تنوع طلبیه یا نه اصلا کلا یه بیماریه؟ با توجه به سن و سالی که دارید و اطرافیانتون، دوستا، آشناهایی که باشون برخورد کردید، به نظرتون بین آقایون خیانت بیشتره توی جامعه ایران و شیراز کلا یا آقایون؟ با توجه به حالا دوستا و آشنا و رفتارهایی که از همه میبینم، تو جامعه ما خیانت از طرف پسرها و آقایون خیلی بیشتره. قطعی میگید دیگه؟ قطعی. البته اینو بهتون بگم، من چون خودم آدم احساسی هستم، بالاخره نگاه زیادی مثلا اون حالا داستانی که دخترها توی زندگیشون دارن و حالا در نظر نمیگیرم، ولی چیزی که حالا از همجنسای خودم میبینم، پسرها یه مقدار تو این کار به قول زرنگ‌ترن و خیانت رو انجام میدن. پس قبول دارید که پسرها یه خورده ممکنه شیطونیشون بیشتر باشه؟ خیلیا خانوما ما پرسیدیم میگن آقایون بعضیا میگن خانوما. حالا چه اونایی که صحبت کردن مصاحبه، چه اونایی که حالا صحبت کردن میگن مصاحبه نباشه. پس خودتون میگید آقایون؟ بله، من کاملا شرایط رو در نظر میگیرم و میگم که چی به چی. اصلا به نظرت خیانت یعنی چی؟ اصلا یکی کلا توی رابطه باشه، سر کار باشه، پیش خانواده‌اش زندگی کنه، اصلا کلا خیانت یعنی چی؟ توی چی میدونی؟ خیانت رو من تو رفتارهایی میبینم که فقط مختص پارتنر آدم باشه، یعنی اینکه وقتی میبینه آقا طرف با دوستش بیش از حد صمیمیه و مثلا احساس حالا صمیمیت میکنه، میبینی که دارید مثلا طرف خیلی صمیمیه و رو رابطه تاثیر میذاره، به نظر من خیانت حسابه. یعنی اون صمیمیت بیشتره فکر میکنی اگر که باید، البته اینکه دوستی حالا پارتنر من مثلا با یه پسر باید یه خورده محدودیت داشته باشه، این نباشه هر چیزی دلشون خواست هر جایی برن هر کاری کنن و اینا نیست. و حالا من خودم به شخصه با دوست معمولی حالا پسر برای پارتنرم مشکل ندارم، ولی اینکه اگه ببینم حالا نسبت صمیمیتشون زیاده، قطعا نمیذارم که حالا بخواد مثلا یا با من ادامه بده یا با اون. یکی رو قطع میکنه. بله، هر کدوم زورتون رسید. بله. اتفاقا همین موضوع رو ما یه ویدیو گرفتیم که پرسیدیم در مورد رفیق داشتن، آیا اصلا بین آقایون و خانم‌ها میشه رفیق باشن، یعنی فقط دوست معمولی باشن یا نه؟ یا مثلا کسی که پارتنرش رفیق داره چیکار میکنه؟ حالا خودتون گفتید یکیشو قطع میکنم، یا رابطه من با اون دختر یا اون دختر با اون پسری که دوست داره. اطرافیانتون، آشنا، خانواده، دوستان، به نظرتون خیانت بین خانوما بیشتر شده یا آقایون؟ بستگی به عشقی که بینشونه، ببینم مثلا حالا خانم یا آقا چقدر پای عشقش میمونه و بستگی به شخصیتی داره
که آدم وقتی یکی رو انتخاب کرد تا ابد پاش بمونه، یا آدم انتخاب نکنه یا اگه انتخاب کرد پای عشقش بمونه. بعدش دیگه خیانت هم باید اگه خانومت خیانت بهت کرد خیانت بهش بکنی و همچنین اگر آقا خیانت بهت کرد مثل خودش جوابشو بدی. خود خطرناک شده، یعنی کسی که یه کار بدو میکنه اون طرف هم باید کار بدو انجام بده. یه وقت دوستت نداره، آره دیگه دوستت نداره، یا کلا از هم جدا بشن یا با هم دیگه صحبت. به نظر تو هم کلا جدا بشن بهتر؟ آره بهتره. بعد این بود که گفتید حالا اون عشق و دوست داشتنه، خب همه با عشق و دوست داشتنه وارد یه رابطه میشن، حالا چه دوست پسر دوست دختر چه ازدواج. کم کم ممکنه یه مشکلی پیش بیاد، یه اتفاق پیش بیاد که حالا دل زده بشن، دلخور بشن، به مرور یه خیانتی هم پیش بیاد. حالا بستگی به جز اون دوست داشتنه که گفتید باید بینشون باشه، به شخصیت اون طرف هم بستگی داره. بعضیا توی رابطه هستن شاید اون مشکل پیش بیاد، چند ماه با هم دلخوری داشته باشن ولی خیانت نمیکنن. نگاه کن، من از خیلی‌ها شنیدم گفتن که عشق زود گذره، بعد پول واسهشون مهم بوده. گفتن عشق بعد یه هفته از سر آدم میپره. نمیدونم دیگه حقیقت باشه یا نه، چون خودم واقعا وارد این چیز نشدم که بفهمم یا درک کنم. انشالله که بتونم در آینده عاشق یکی باشم و اونم همچنین عاشق من باشه، بتونه با هم دیگه زندگی کنیم. اصلا واقعا درود بر شما که همچین فکر رو دارید که با عشق و علاقه میگید وارد یک رابطه میشین و چیز دیگه هم مهم نیست. البته مهم هست ولی گفتید اولویت اول عشق و علاقه. بعد اگر شما خیانت ببینید چیکار میکنید که امیدوارم نبینید؟ ازش جدا میشم 100%. بله. چه جوری جدا میشید کلا؟ اگه ازدواج کرده باشم که کلا دیگه با هم دیگه طلاق میگیریم، و اگر حتی عشق هم باشه، چون اگه منو دوست داشت هیچ وقت فکر خیانت تو سرش نمیومد. دیگه بهتر از بخششی در کار نیست. نه در کار نیست. اشتباه اول مساوی با اشتباه آخر. بله. به نظرتون اصلا کلا خیانت توی چیه؟ یعنی خیانت کی یه کاری بکنه میشه از نظر شما خیانت؟ بالاخره با یکی وارد رابطه بشه، جواب پیام، زنگ یا حتی هر چیزی دیگه، وقتی یکی رو دوست داشته باشی کلا متعهد به اون طرف میشی. بله. به نظرتون شما تا حالا خیانت به خودتون هم کردید؟ نه متاسفانه. چرا خوشبختانه نه؟ خیانت به خودتون هم اینکه به آرزوهامون نرسیم، هدفهامون هم هر چیزی به موقع خودشه دیگه، باید بجنگی تا به دست بیاری. بله. خیلی هم متشکرم از شما. خواهش می‌کنم. من فکر میکنم بین خانوما بیشتره. آره چون خانوما نفر بعد جایگزینشون هم انتخاب کردن، ولی خب مردا، من خودم به شخصه باید با یکی کات کنم برم بعدی رو پیدا کنم، ولی خب خانوما جایگزین بعدی رو دارن. اگه اون بعدی هم فکر کنم جایگزین نبود یکی دیگه هم شاید داشته باشن، دیگه در اون هم دخترها نمیشناسن. یعنی فکر میکنید رزرو دارن؟ یعنی اینجوریه؟ آره قطعا ما اینجوری نیست. به نظر تو چند درصد اینجوریه؟ 80% هستن تو این جامعه. آره آخه ما مردا بیشتر تک‌بودی هستیم، ولی خب خانوما تو یه حرف که میزنی 10 تا چیز راجبش فکر میکنن. آره یعنی فکر میکنید مثلا با یکی که هستن یه شخصی رو یا چند نفر رو میذارن روی فرندزونشون که داشته باشن، بعد مثلا یه طوری شد یا یه خورده کدورت پیش اومد میرن مثلا با اون گرم میگیرن، درسته؟ آره قطعا. مثلا تو باید دختری برداری بری تو یه جمعی که چند تا پسر باشن، با این پسرها که سلامم بکنه یه حرف بزنه معلوم میشه که جایگزینش کیه. یعنی میگید توی یه نگاه میفهمید که آره شخصیت. من اینجور فکر میکنم. آره نمیدونم چیزی بوده که من دیدم. به نظرتون اصلا کلا خیانت از نظر شما یعنی چی؟ یعنی چی کار بکنه پارتنرتون میشه خیانت؟ خب بستگی داره به اون رابطه چقدر محکم باشه. یه خیلی محکم باشه که به نظر من حتی حرف زدنم چیزه. من خودم تو اینستا یه ویدیو دیدم میگفت که 2 تا عکس بود، یکیش این بود که یه پسره به دختر پیام داده بود، به دختره بهش گفته بود که آقا من دوست پسر دارم بهم پیام داده. اون یکی دیگه هم بود که پیامش رو سین کرد بلاکش کرد، نوشته بود که تعهد اینه نه اون که بیا جوابش بده و این داستانا. یعنی میگه در حد جوابم نه.
بستگی به رابطه‌اش داره که چقدر پایدار و محکم باشه. به نظرتون تا حالا شما به خودتون هم خیانت کردی؟ خودم به خودم خیانت کنم؟ قطعا کردم. یه جایی بوده که من مثلا یه موقعیتایی داشتم که یه موقعیت بدتر رو انتخاب کردم، ولی بعد به نظرتون خیانت به خودمون بدتره یا به دیگری؟ حالا پارتنر باشه، کلا همه چی، خانواده باشه، هر کس. این پارتنر که حالا بستگی داره، یا تهش به ازدواج ختم میشه، ولی خب بیشترش تموم شده تا الان چیزایی که من دیدم. خب ولی خودمون هستیم، خودمون تا آخر عمر پیش خودمونیم. خودمون قطعا مهمتری. درست. خیلی هم عالی. ممنون از شما. متشکرم. صحبت زیبا. نه چی، من پیجتون رو بگیرم داشته باشم تو یوتیوب فیلمتون ببینم. به نظرتون با توجه به جامعه کنونی الان خیانت بین آقایون یا پسرها بیشتر شده یا خانوما؟ پسرا. چرا مثلا برای چی میگی؟ چون پسرا خیلی تنوع طلبن. هر کی بهتر پیدا کنه میره سمتش. یعنی مثلا شما اگر با یه پسر بری توی رابطه، بعد از 3 ماه میبینید رفته با یکی دیگه همینجور الکی، آره دیگه گزینه بهتر پیدا میکنه 100%. چرا با یه نفر نیست؟ مثلا خب 10 نفر هر چی بهتر پیدا کنه میره سمتش، یعنی واسهش فرقی نداره عملاً. این منظورم چیه؟ یعنی مثلا دنبال یه مورد دلخواه خودش هم نیست، فقط میخواد بگذره. آره دیگه هر چی بهتر پیدا کنه میگه خب چی بهتر میرم سمتش دیگه، میرم دنبالش. خب چیکار باید بکنم پا بند بشن؟ هیچی. شما دارید میرید. هیچ کاری نمیشه کرد. بعد به نظرتون خیانت توی چیه؟ یعنی خیانت همینه که طرف مقابلت خبر نداشته باشه ازش، که حضور نداشته باشه، خیانت محسوب میشه. یعنی حضور نداشته باشه، بره با یکی دیگه صحبت کنه، خبر نداشته باشه، پیامک بده که به منظور باشه. یعنی منظورتون اینه که هر چیزی که با وجود اون پارتنرش کنارش بود انجام نمیداد، ولی اون کنارش نیست ولی انجام میده، میشه خیانت. حالا هر چی باشه خیانت دیگه. پس فکرم به یکی دیگه بکنه خیانت، انجام نده بازم مهم ذات آدمه. در هر صورت یکی که ذات نداشته باشه هر کاری کنی بازم خیانت میکنه. دختر پسر نداره؟ چرا پسرها بیشتر. پس توی دخترام هستی؟ تو دختر 100%. ولی میگید آمار پسرها تا اونجایی که دیدید بیشتره. میدونین چرا؟ چون دخترها معمولا خیلی احساسی ترن، عاشق یه نفر که میشن، بعد یه مدت پسر دلشو میشکنه، بعد دیگه دخترم میشه شبیه پسره. پسرها باعث میشن که دخترها این مدلی بشن، واسه همین پسرها بیشترن توی این آمار به نظرم. چون چیزی که من بین خودم و دوستام و هم سن و سالم دیدم بیشتره اینطوری. خیلی هم عالی. امیدوارم که خیانت نبینین. مرسی، متشکرم. به نظر خودت یه سوال دیگه، تا حالا به خودت هم خیانت کردی؟ اینکه کم توضیح بدید. یعنی خیانت به خودت، یعنی چیزی که هدفی که داشتی، کلا کاری که می‌خواستی بکنی، این نوع سوال. بله، من با توجه به شرایط سنی که دارم یه موقعی مثلا میگم به خاطر حالا هدفم به قول میتونستم از خوابم بزنم، از کارهایی که میکنم بزنم و تو مسیر پیشرفت خیلی راحت‌تر پیشرفت کنم. ولی خب این اتفاق متاسفانه اونجور که میخواستم خب پیش نرفت، چون نتونستم درست استفاده کنم و وقتم همینطور خیلی راحت و الکی میگذشت. یعنی هدفمند نبودم و این به نظرم یه خیانت به خودم حساب میشد که به قولی نتونستم به اون چیزی که میخوام نزدیک بشم و اگر که اون حالا وقتی رو که میخواستم صرف چیزای دیگه نمیکردم، قطعا الان شرایطم خیلی بهتر بود. الان هم خوبه، نه که حالا مثلا زیاد فرقی نمیکنه، ولی خب بالاخره راه پیشرفتم راحت تر بود. به نظرت بیشتر میتونستی پیشرفت کنی. حالا به نظرت خیانت به خودمون بدتر یا خیانت به دیگری؟ خیانت به خودمون احساس میکنم خیلی بدتر از اینه که بخوای یکی دیگه خیانت. البته اونی که آره اون خیلی بده، ولی خب مثال میزنم، منی که دوست ندارم توی رابطه باشم و مثلا برای خودم و هدفم بجنگم، بهتره که کسی برام مثلا مهم نباشه، حالا برم تو رابطه یا نه اینا اصلا مهم نیست، ولی خب بالاخره آدم برای خودش باید ارزش قائل باشه. آدم برای خودش ارزش قائل میشه، در ادامه برای دیگری هم ارزش قائل خواهد شد. 100%. خیلی ممنون. متشکرم. خوشحال شدم. سپاس. اجازه بدید من نظر
بیماری حساب میاد این چیزا. آره دقیقاً. آره دیگه بدترینش بگیم بیماریه دیگه. چیزی نداره. آره به نظر من یکی که خیانت میکنه شاید اون طرف مقابل نیازاشو نتونسته برآورده کنه و روش نشده مثلا بهش بگه. ولی نه، به نظر من میتونست حرف بزنه. با حرف خیلی از مشکل حل میشه. نیاز نبود حتما به خاطر رفع نیازش بره خیانت کنه یا هر چیز دیگه. حالا مثلا شما پارتنر داشته باشید یا همسرتون بیاد بگه میخوایم زندگیمون کلا جدا بشه، شاید هم دلیل قانع کننده آنچنان نداشته باشه، بهتره یا زندگیتون ادامه پیدا بکنه بدون هیچ کمترین مشکلی ولی خیانت رو بکنه؟ نه، همون بیاد حرف بزنه، به هر سختی باشه تموم بشه بره، خیلی بهتره. اینجوری میگید بهتر جدا میشیم تا بعداً بفهمیم مثلا 2 سال پیش خیانت کرد. میگذره، یه تایمی داره سختی کشیدنه، ولی اونجوری دیگه همیشه هست، یعنی با عذابه. بین خانوما چی به نظرتون؟ حالا شما خودتون خانوم هستید، دوستا تون خیلی از آقا پسرها جدیداً میگن که ما داشتیم صحبت میکردیم، البته نشد که فیلم بگیریم، میگفتن در ظاهر آقایون بیشتر خیانت میکنن ولی در واقع خانوما هم هستن که خودشون هم میگن آقایون خیانت میکنن، ممکنه زودتر نشون بدن یا لو برن ولی خانوما نه. خب خانوما خیلی هستن که بخوان خیانت کنن، ولی به نظر من آقایون بیشترن که بخوان، دستشون بازتره تو جامعه ما. آره دقیقاً. به شخصیت اون طرف هم بستگی داره. چقدر بستگی داره که یا مثلا یکی میگفت کسی دوست داشتنه دیگه نباشه دیگه یکی خیانت میکنه، یا مثلا کسی پارتنر هم هستن شاید همدیگه مثلا عشق و علاقه‌شون کم بشه خیانت نکنن. به نظرتون شخصیت هم مهمه تو این بحث؟ آره 100%. مثلا شاید همدیگر هم دوست نداشته باشن ولی این به خاطر احترامی که به هم قائلن خیانت نکنن. درست. خیانت به نظرتون چیه؟ چی کار بکنه پارتنرتون میشه خیانت؟ یکی میگه فکر میکنم میشه خیانت، دوستتون گفت فکرم بکنه میشه خیانت. یکی میگه نه، حالا مثلا یکی توی کافه بشینه خصوصی مثلا حرف بزنن یا برن توی یه جایی که خونه ای چیزی بالاخره میشه خیانت، یا پیام بدن تماس بگیرن. به نظر شما خیانت چیه؟ به نظر من خیانت هر کاری که اگه پارتنرت اونجا بود نمی‌کردی خیانت دیگه. چه حالا مثل دوستم که گفت داخل فکرت باشه، چه میخواد جسمی باشه چه روحی باشه، دیگه خیانته دیگه. شخصیتی به نظر خودتون توانایی یا حالا گنجایش اینو دارید ببخشید یا نه میگید من میزنم زیر همه چی و خداحافظ؟ نه، هیچ که نمیتونه ببخشه. که میتونه ببخشه؟ اصلا قابل بخشش نیست. شاید به خاطر اون احساس وابستگی باشه حتی بهش برگردی، یعنی بخششی که در کار نیست. شاید هم ببخشید ولی فراموش نکنید. درسته؟ شاید. خیلی هم عالی. امیدوارم که هیچ وقت توی زندگیتون خیانت نبینید. صحبت دیگه. متشکرم. والا عارضم خدمتتون که فکر میکنم با توجه به مشکلات اقتصادی که تو کشور هست و آقایون نمیان دیگه ازدواج کنن، احساس میکنم دیگه تنوع طلبی کم افزایش پیدا کرده و فکر میکنم پسرا بیشتر، البته نمیخوام به هم نوعام جسارت کنم ولی چیزی که خودم دارم میبینم، چون خانومم که بیشتر سنشون داره میره بالا دوست دارم که ازدواج کنن و آقایونم که فعلا قصدی برای ازدواج ندارن. سوالی که شما پرسید احساس میکنم پسرها باشه با توجه به احترامی که برای همین پسرای عزیز قائلم. نکته خوبی بود این که گفتید سن ازدواج حالا بالاخره توی پسرها زیاد شده، اونم نمیشه واقعا ازدواج که به دلیل چیزای اقتصادی. میگید این باعث شده که ناخودآگاه فکرشون به اون تنوع طلبیه بره، ازدواج آدم بکنه باز بالاخره تعهدش بیشتر میشه. مثلا به بنبست میخورن میرن سراغ پلن بعدی. بعضی هم بنبست نمیخورن همینجور میرن. آره دیگه اینجوری شده. بعد به نظرتون کسی حالا پرسیده میگن توی متعهلا بیشتر شده اتفاقا خیانت، اون چی میگید؟ اونم والا بستگی به عشق و علاقه شون هستش. خب اگر مثلا همه اون لحظه دوستم کجا رفت؟ میگم دوستم من
اونم والا اگر که آقایون همون نیازهای مختلف خانم‌ها رو اگر رعایت نکنن یا احساس میکنم خیانت به وجود بیاد. بله. و به نظرتون اصلا کلا خیانت از نگاه شما یعنی چی؟ یعنی چی کار بکنه اون طرف به نظرتون میشه خیانت؟ خیانت فقط این نیست که بخوای یه حرکتی رو انجام بدی. خیانت میتونه توی فکرت هم ایجاد بشه. خب مثلا اون چیزی که بدونی مثلا اگر طرفت انجام بده تو ناراحت میشی، به نظرم خیانت محسوب میشه. به نظرت خیانت هم قابل بخشش هست از نظرت؟ والا تو گذشته خودم که نگاه میکنم یکی دو بار بخشش وجود داشت، چون واقعا تعمیر کردم فکر میکنم بهتر از تعویض کردم باشه. نسل 70 هستید درسته؟ نسل 70 60 ها بیشتر دنبال تعمیرن تا جدیدی ها بیشتر تعویض میکنن. تو بیای با بعدی بیای بسازین اخلاقاتون تو دست هم بیای دیگه. یکی میگه من دیگه حوصله آشنایی با هیچ کس ندارم دیگه، همون بود درسته؟ اینجوری. خیلی هم حالا پشیمون هستید از اون بخشش اون تعمیر کردن اون رابطه؟ والا برای این میبخشیدیم که بیایم فکر کنیم ببینم مشکل از کجا بوده و چیز بوده، مثلا اونا رعایت میکردم ولی خب توی هیته دیگه خودت میکشیدی کنار. میدونی چی بهتون میگم؟ مثلا شرایط جدیدن شده مثل آدامس، تمامش که تموم میشه یهو میری سراغ آدامس و بعدی اینجوری شد. تعبیر جالب بود. به نظر تا حالا به خودت هم خیانت کردی؟ خیانت آره، این که مثلا خیلی کارهای اداری مثلا میتونستم تو روز پاشم برم انجام بدم، میگرفتم میخوابیدم بعد این باعث شد خیلی ضرر ببینم، خیلی شرایط‌ها رو از دست بدم. اون خوابه. آره هم خوابه باعث شد یه سری پیشرفت‌ها از دست بدم. تو شیراز خود عادی حالا تو خیانت حساب نمیشه. آره ولی میگید یه خورده تنبلی کمکاری‌ها که از نظر خودتون بود به سمت هدفتون برسید. هدف اصلیم همیشه حسرتش تو دلم بود. حالا یه خورده فکر میکنی با خودت به نظرت خیانت به خودت بدتر بوده یا خیانت حالا به دیگری، مثلا کلا بین همه آدم خودش خیانت بکنه بدتره یا به دیگری؟ درست خیانت همه میگن اشتباهه ولی به نظر من اشتباه نیست، انتخاب بوده. خب بعد کسی که خودش میاد دیگه خیانت میکنه دیگه همه موارد رو سنجیده بعد میاد این حرکت رو انجام بده. به نظر من به خودت خیانت محسوب نمیشه چون راه عقلت رو پیش گرفتی. من سوالم این بود که به خودت خیانت بکنه آدم بدتره یا به دیگری؟ شخص خودش، حالا هم که گفتید به هدف به خودش چون برای در دیگر دیگه انتخاب کردی که خیانت کنی. به خودت بدتر. آره به خودت خیلی بدتر. خیلی هم عالی. امیدوارم هیچ وقت خیانت نبینی که حالا بعدش بخشش باشه و تعمیر و این چیز. آره صحبت دیگه. من هیچی، ان شاءالله که همه زندگی به مرادشون باشه، امیدوارم جیبشون پر پول باشه، دلشون شاد باشه. عزیزم دمت مرسی از وقتی. سپاس.